همیشه که نباید از گوش استفاده بشه تا غذاهات خوشمزه شه. این کوکو لذیذتر از اون چیزیه که فکرشو میکنید. سیب زمینی ها رو پوست بگیرید. به همراه هویج و کدو رنده ریز میکنیم. من کدو رو با پوست استفاده کردم. بعد آب سبزیجات رو با دست میگیریم. 1 دسته شوید رو خورد میکنیم. به سبزیجات رنده شده اضافه میکنیم. نمک و ادویه ها، سیر، آرد سفید، تخم مرغ ها رو هم اضافه میکنیم و حسابی مخلوط میکنیم تا 1 دست بشه. داخل تابه‌ای که روغن ریختیم از مواد با قاشق میریزیم، بهش شکل میدیم و 2 طرفش رو سرخ میکنیم. حرارت باید ملایم باشه. برای سس کنارش ماست، مایونز، نصف کدو رو رنده میکنیم، کمی شوید خورد شده، نمک و فلفل سیاه و پودر سیر مخلوطشون میکنیم. در کنار کوکوهای خوشمزمون سرو میکنیم. اینم از غذای خوشمزمون که حاضر شد.